تو وایسا یا گایز چطورین بچه؟ خیلی خوش اومدین. امروز اومدیم با هم دیگه یه چالشی انجام بدیم که من باهاش زیاد موافق نبودم. قراره با لواش بزنیم تو صورت هم دیگه. بعد به متی گفتم اسراف فلان بیساره، گفتش که نه ما یه مرغداری داریم اونجا اینا رو خورده ها رو میبریم میدیم جلوی مرغا. به قول خودش نمیدونم ولی ما داریم. اگه چی کردی بده ببرم. نه قرار بخوریم بعدش میذاریم تو فر چی باش اپی میره تو نه خیر. آره کی بود دیگاتش که تو بذارین حرارت بدین میکروب اپی میره کرونا بود دیگه میگفتن عزیزم. اون حرارت بالای 100-150 درجه. نه بابا میذاشتن توی فر مثلا تخمه میخریدم میذاشتن توی فر. خب من واقعا شده کرونا بود بچه‌ها تخمه می‌خریدم بعد مثلا مادرم نمیذاشت چی کنه بعد یا آخر حرفه شده بودم مثلا بسته می‌خریدم بودم بسته بندی ولی وقتی کیلویی می‌خریدم میگفت بذار تو فر میذاشتم تو فر میمادم میشستم فیلم نگاه می‌کردم بعد یادم میرفت بابا اسکل تخمات گاشی تو فر بعد میسوختم میشه چی بگم من مرده بودم که گریه نکنم یعنی تخمه تو فر میسوخت یادم میرفت برم درش بیارم. زغال میشد قشنگ. زغال نمیشد سفید بود طلایی میشد یه ذره طلایی هم شد طعم سوختگی میداد. خب تلخ میشه میسوخت. خب بچه خیلی حرف زدیم بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. دیگه دو تا بعد اللهم صلی و سلی. خب چیکار کنیم؟ اول یه دونه تا وسط یه دونه هم اینجوری یه دونه هم اینجوری نکن اینجوری نه اینجوری مثل انگلیسی ها. نه اونجوری درد داری مثل انگلیسی ها اینجوری میزنی. اینجوری هم سوز داره. نه اینجوری بگیر. نه عزیزم من همینجوری میگم بعدت بشه. نکن وایس. بعد قانون این بازی اینه که اول با آب پر کنیم توی دهنمون بعد باید بخوریم. آبش هم گرمه. چیری 3 2 3 1 و 3. بچه از این به بعد باید ما رو تحمل کنیم. چقدر سخته. وایس سعی کن نخندی. اینجوری شد زدی گوشم سود کشی. خب بچه ما یه پارازیتی ول شد. آره پیام بازار آتو منه
نه نزن یا آقای قبولی تو آب قورت دادی؟ من دارم خود دادم. آها بچه بچه آب رو قورت دادی هر کی بخند یعنی دهنش آب بزنه بیرون یا آبشو قورت بده مجازات میشه دوباره. بله. یه محکم اینا نه آرومتر آروم زدم به قرآن او قرمز شدم من بابا منم نه قرمز قرمز شدم نشدی تو من کلا برای اینکه قرمزم چی کن؟ باید یه سوال چالشی از اون یکی بپرسی خب بزن وای هازا زنا چقدر گرم نشستم به در نگاه میکنم دریچه آه میکشد حیوانی مگر تو گوساله ای؟ قورت بده قورت بده خیلی گرمه آقا من تو این داوری دای سوختم باورت میشه سوختم آمده بالا تون میزنی حرف نمیزنی که سوختم آجی خب بچه ها به دلیل بخوای یه بار دیگه بریم یه بار دیگه هم بریم یه بار دیگه هم بریم آب نهری تو؟ داره من قطار الان برگردیم واقعا بخوریم تو اون برگردیم رپپپم رپپپم واقعا گرمه پیک آخره جمع آخر نباشه چک آخر نباشه Susmaz gönlümün yarası Çık gel این وضعیت درست نیست آقا این وضعیت زشته کثیفه مستحجنه بی غیرتی تا چه حد لاوالیگری تا کجا شما یه چیزی بگین جناب سرگرد ما داریم کجا میریم
بچه برامی باخت نمیده منم اینو بگم ریخ بیرون آجی رم ربببم حتما یه عوض کنیم بس دیگه من یوتیوب و هرچی یوتیوب وای هیچ وقت فکر نمی‌کردم من اون لواش کتک بخورم آجی من لواشامو میدونی عرق میکنم دستم میبرش نرم میشه دارم میسوخ چرا تو گردن من میزنی لاشی اینجا رو بزنی اینجوری میزنه اینجا رد میشه اینجا میخوره خب بچه ها خیلی ممنون که این ویدیو تماشا کردین و به کسخولیت ما خندیدین خیلی متشکرم لطفا چنل رو سابسکرایب کنید زنگوله بغلش هم بزنید که ویدیو جدید پیشنهاد براتون بیاد بله و اگر ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید یا سوالی پیش نمیاد تو کامنت حتما جواب بدین این ویدیو قرار بود داشته باشه و دیگه قرار نیست قرار نیست داشته باشه اگر هم داشته باشه فردا میگیمش چون تمام چیه آجی شما خوشگلی شما تو دنیا یه دونه هست و بیشتر بخندید ویدیوی بعدی خداحافظ